سو گایز، دما هستم و خوش اومدید به چنل دما سندریچارد. تو این ویدیو اومدم برای ساخت یه ادیت فوق‌العاده پشریزون از کاراکتر فوق‌العاده پشریزون ونوم. در واقع ایده ساخت ادیت ونوم درخواست یکی از سابسکرایبرهای خوبمون توی بخش کامنت ها بود که اومدم و چند روزی روی ساخت این ادیت وقت گذاشتم و انصافاً که نتیجهش خیلی خوب از آب در اومد. شما هم اگه دوست دارید میتونید توی بخش کامنت ها ایده‌تون رو بنویسید تا منم از روی ایده‌تون ویدیو بسازم. توی این ویدیو روش ساخت ادیتمون رو بهتون توضیح میدم. پس بدون معطلی برو که رفتیم. خب واسه ادیتمون از این کاستوم ونوم استفاده میکنم که یکی از اسکینای فورتنایته. دلم واسه این کاراکتر میسوزه. حالا واسه ساخت انوایرمنت یا همون محیط از این شهر استفاده میکنم. این پشت بوم رو هم به عنوان زمین زیر پای کاراکترمون استفاده میکنم. حالا واسه اینکه روزمون رو به شب تبدیل کنیم خیلی راحت یه ادجاستمنت کالر لوکاپ باز میکنم و گزینه نایت فرام دی رو فعال میکنم. حالا وقتش کاراکترمون رو نورانی کنیم. واسه این کار قسمت‌های سفید بدن رو انتخاب کردم و با رنگ آبی پرش کردم. مقداری هم بلندینگ آپشنزش رو بالا و پایین میکنم تا این رنگ با بدن کاراکترمون مچ بشه. لایه رنگمون رو کپی کردم و روش گاز امبلر پیاده کردم تا حالت نورانی به خودش بگیره. از ادجاستمنت اکسپوژر هم استفاده کردم تا قسمت‌هایش رو روشن‌تر کنم که کارو خیلی قشنگ‌تر میکنه. حالا وقتش اطراف کاراکترمون رو آتیشی کنیم. اول سیمبیوتای اطراف بدنش رو رنگ کردم. و بعد این نیم مسقالاتیش رو هم اطراف بدنش قرار میدم. یک کمی هم با ابزار اسماش تول شکلشون رو تغییر میدم. واسه خفن‌تر کردن کارم از مقداری اسپارک یا همون جرقه استفاده میکنم.
و بعد از اونم روی زبونش مقداری آب دهن درست میکنم. خب ساخت این ونوم آتشیمون تموم شد که خیلی هم خوب از آب در اومد. میریم تا به محیط چیزای جدید اضافه کنیم که من با اضافه کردن یه ماه شروع میکنم. بعد از اونم این سفینه 𝗬𝘀𝘁𝗁𝗿 سازمان شیلد رو میارم وسط، میذارمش توی آسمون. و البته جت های سازمان شیلد. اینا رو هم با کالر لوکاپ و کالر بالانس با تاریکی شب مچشون میکنم. واسه جتا هم این لامپای قرمز رو تعبیه میکنم. پشت موتورشون هم افتر برنر یا همون پسسوز درست میکنم. حالا میایم تا چند تا دونه درون به تصویر اضافه کنیم. البته بگم این درونایی که میبینید دیگه متعلق به سازمان شیلد نیستن. بعد از اونم واسه درونا چند تا لامپ LED تعبیه میکنم و نورانیشون میکنم. و البته لبه پشت بومم 4 تا دونه لامپ قرمز درست میکنم. زیرشون هم شادو اضافه میکنم. میرسیم سراغ بخش مهم کار، یعنی هایلایت زدن، که خود من بیشتر با هیو اند سچوریشن این کارو میکنم. واسه ایجاد هایلایت روی لبه اجسام یه ترفند جالب پیاده کردم. به فیلتر گالری رفتم و فیلتر گلوینگ اج رو انتخاب کردم و طوری تنظیمش کردم که روی لبه اجسام نور مناسبی بیفته. مودش رو گذاشتم روی حالت اسکرین
ماسکش کردم و شروع کردم به هایلایت زدن روی لبه اجسام. خب وقتش روی کل عکس تغییرات خفنی ایجاد کنیم. کل لایه‌ها رو کپی کردم و کانورتشون کردم تو اسمارت آبجکت. سیستم تو مرز انفجاره. میخوام جلوه و جزئیات عکس رو برجسته تر و خفن تر کنم. پس همین به فیلتر گالری میرم و فیلتر پوسترچ رو با این تنظیمات روش پیاده میکنم. وسط البته بخش آخر و مهم کار یعنی کامera را و فیلتر. بریم تا عکسمون رو خفن‌تر از اینی که هست کنیم. سو گایز، خیلی ممنون که ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید. اگه خوشتون اومد لایک کنید، نظراتتون یا سوالاتتون هم تو کامنت ها بنویسید و چنل رو هم سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی میبینمتون.